سلام، حالتون چطوره؟ من سارا هستم. به کانال سارامون خیلی خوش اومدید. خیلی خوب، بذارید بریم سراغ بحث جذاب و باحال امروزمون. فقط اولش یه تریلر خفن تو راهه که اول بزنید بریم سراغ تریلر، بعدش برگردیم سراغ بحث جذاب و باحال امروزمون. خب امروز بخوام راجع به یه چیز باحال حرف بزنم که شاید برای شما هم جالب باشه. فکت های جالب در مورد فیلم های ارباب حلقه ها. ویدیو امروز رو اصلا از دست ندید که خیلی خفنه. پس بزن بریم. تو فیلم ارباب حلقه ها جایی که گاندالف، جایی که سرش به سقف خونه بیلبو برخورد میکنه، جالبه بدونید از روی قصد این کار رو انجام نداده، ولی بعد از برخورد به بازی خودش ادامه میده که پیتر جکسون این سکانس رو جالب میدونه و تصمیم گرفت تو فیلم بذارتش. تو قسمت اول جایی که گاندالف از بیلبو میخواد که حلقه رو برای فرودو بذاره، بیلبو اونو از دستش ول میکنه، ولی حالا پیتر جکسون برای نشون دادن قدرت حلقه و سنگینی اون کف خونه رو با آهنربا پوشیده بود تا زمانی که حلقه به زمین برخورد میکنه مستقیم به زمین بچسبه. تو قسمت دوم کریستوفر لی یا همون سارومان اگه یادتون باشه توسط گریما از پشت چاقو میخوره. پیتر جکسون در حال توضیح سکانس به کریستوفر لی بوده و از اون خواسته تا کاملا طبیعی نقش فرد چاقو خورده رو بازی کنه. کریستوفر به جکسون میگه که کاملا میدونه کسی که از پشت چاقو میخوره چه حس و حالی داره، چون تو جنگ جهانی اول واقعا چاقو خورده بود. حضور کارگردان، عوامل فیلم و بقیه تو همچین فیلم های یه چیز طبیعیه. برای مثال حضور استنلی تو فیلم های شخصیت های مارول یا تارانتینو تو فیلم های خودش. حالا پیتر جکسون هم تو هر سه تا فیلم یه نقش کوچیک داشته و همینطور بچه‌هاش هم تو هر سه تا فیلم نقش کوچیکی رو ایفا کردن.
اوج جلوه‌های ویژه ارباب حلقه‌ها همیشه با شخصیت گالو محک زده میشد. شاهکاری که همچنان هم جزء برترین ها تو زمینه خودشه. ولی شاید جالب باشه بدونید رندر هر فریم از شخصیت گالو 8 دقیقه طول میکشید، در حالی که برای رندر هر فریم از انتا یا همون درخت های دوست داشتنی 48 ساعت زمان احتیاج بود که گویای جزئیات بیش از حد اونا هستش. یکی از قشنگترین جنگ های سگانه ارباب حلقه ها مربوط به فیلم دو برج و نبرد هرمز دیپه. پرداختن به اون به حدی دشوار بود که 40 روز طول کشید تا فیلم برداری اون به پایان برسه. تعداد زیاد بازیگران یکی از عمده‌ترین دلایل اون بود. نکته جالبتر نحوه تولید صدای اورک‌ها قبل از این نبرده که توی استادیوم 20,000 نفری با استفاده از صدای تماشاگرها ایجاد شده. خب قبل از اینکه بریم سراغ فکت بعدی که خیلی هم جالب و هم خنده‌دار، خواستم بگم برای اینکه از ویدیو خفنمون جا نمونید کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید و به دنیای ارباب حلقه‌مون بپیوندید. بعد از تمام شدن پروژه پیتر جکسون 2 حلقه هدیه داد. یکی به اندی سرکیس بازیگر نقش گالون و یکی به الیجا وود بازیگر نقش فرودو. ولی تا مدت‌ها هر دو فکر می‌کردن حلقه اصلی استفاده شده تو فیلم دست خودشونه و نسخه دیگه‌ای از حلقه وجود نداره. اینا همش الکی، حلقه اصلی دست خودمه که ساورون داده. چرا اینقدر بیشوری؟ چرا اینقدر گاوی؟ بله داشتم میگفتم، ولی بعداً پیتر جکسون اعلام کرد که در واقع 2 حلقه به این 2 نفر داده. تو قسمت اول زمانی که شورا جهت تصمیم گیری سرنوشت حلقه تشکیل شده بود، لرد الرون خطاب به فرودو و بقیه میگه پس اینطور باشد، شما یاران حلقه هستید. تو قسمت دوم سارومان میگه چه کسی قدرت ایستادگی در برابر ارتش آیزنگارد و موردور رو داره؟ چه کسی میتونه در برابر قدرت سارومان و ساورون مقاومت کنه و از اتحاد دو برج جلوگیری کنه؟ تو قسمت سوم گاندورف به حکمران گوندور میگه که اون نمیتونه مانع بازگشت پادشاه بشه. کریستوفر تالکین ادعا میکنه که از سگانه ارباب حلقه ها بدش میاد چون زیبایی و جدیت کتاب رو نداره و به گفته تالکین این موضوع با هدف قرار دادن فیلم ها برای نوجوانای مسن‌تر و بزرگسالان جوان از بین رفت. کریستوفر به قدری از این نسخه فیلم متنفره که حاضر نیست با جکسون ملاقات کنه. کریستوفر لی و تالکین کبیر یه شب به طور غیر منتظری تو یه بار تو آکسفورد با همدیگه برخورد کردن. گفته میشه که کریستوفر لی تنها کسی از فیلم کتاب حال با تالکین ملاقات کرده. یکی از مزایای فیلم سازی اینه که اگه شما هم مثل پیتر جکسون باهوش باشید میتونید هر کسی که خواستید و برای هر نقشی که بخواید استخدام کنید و بعدش کاری کنید که مخاطبا فکر کنن بازیگرا خیلی متفاوت از واقعیتشونن. برای مثال اگه شما فیلم های ارباب حلقه رو دیده باشید و به شما بگن که جان ریس که نقش یک کوتوله به اسم گیملی رو تو فیلم ها بازی میکنه ولی تو واقعیت یکی از قد بلندترین بازیگرای این فیلم ها بوده، شاید باورش براتون خیلی سخت باشه. جان ریس بیش از 183 سانتی متر قد داره و قدش حتی از ویگو مورتنسن هم بیشتره و این به این معنیه که قد اون تو فیلم ها کمتر از نیمی از قد واقعی اونه. خیلی خوب، به نظرتون چطور بود؟ امیدوارم که خوشتون اومده باشه.
منتظر ویدیو بعدی باشی که میخوام راجع به یه شخصیت خیلی خفن و باحال حرف بزنم. پس تا ویدیو بعدی دوستتون دارم. خدافظ.